این کلیپ عجیب و تا آخر نگاه کن. تمام تمرکزتو بذار روی توپ قرمز، چون این شعبده‌باز میخواد از نهایت مهارتش استفاده کنه تا ذهنتو گول بزنه و یه جورایی تمرکزتو به هم بریزه. تا آخر ویدیو نگاه کن، چون قراره آخر ویدیو یه سوال خیلی مهم ازت بپرسم. باید حتما تا آخر ویدیو حواست جمع باشه و سعی کنی اصلا گول نخوری و شیشتونگ حواست به توپ قرمز رنگ بالا سرم باشه. این ویدیو حدوداً 300 میلیون ویو خورده و فقط 3% تونستن جواب درست بدن. رنگ توپ قرمز و چرخشش عوض میشه به طوری که نتونی تشخیص بدی کدوم توپ قرمزه. کم کم داریم میرسیم به آخر ویدیو و اون سوال مهمی که قراره ازت بپرسم. راستی این تست نشون میده که چقدر حواس جمع و با تمرکزی. سعی کن توپ قرمز رو گم نکنی و شیشتون که حواست به توپ قرمز فقط باشه. خب حالا بهم بگو کدوم توپه؟ 1، 2 یا 3 کدومه؟